هنوز انگشت پایم بزرگ مثل طبل اسکندر که هر بار پا بر زمین میگذارم درد میگیرد و ساعت و ثانیه های بیهوده را به یادم میآورد. هنوز چشمانم از دیدن اشکهای مادرم گهگداری به دنیا بسته می شود. هنوز خاطرات کودکیم سرم را از چپ به راست و از راست به چپ تکان می‌دهد. هنوز به یک نقطه که خیره میشوم چشمانت را میبینم. آره، روزگار غریبی است. وای، این که زنده هستم و زندگی میکنم عجیب است. نمیدانم، ولی هنوز باغ خاطرات گذشتن باربر است. از بالای بام هم که نگاه میکنم حتی سایه بزرگت پیدا نیست هنوز. خاطرت هست آن شب سمور بد یادت هست؟ هنوز میچلاند قلبم را با تازیانه های زمان. دیگر راه برگشت نمانده است. پاهایم گهگداری میلرزند و هنوز نمیدانم مبتلا به چه بیماری شدم که گویی جان میدم. هنوز به پشت سرم که نگاه میکنم رد دو کفشهایم رد تنهایی است و هنوز از شب بیداری رنج میبرم و پشت پلکایم سنگینی میکند. تو مبادا از یاد ببری صداقتم را، مبادا آن روز را فراموش کنی. آری من هنوز آنجا جا ماندم. مبادا به دیگری دل ببندی. من هنوز دوستت دارم. چمدان پر از خاطره من را مبادا از یاد ببری. مبادا به کنج انباری بگذاری. من هنوز خرجین به دوش سفر می کنم. مبادا از گل و گلدان و کاج‌های زمستانی برای کسی سخن بگویی. هنوز برای من شنیده نیست. بارها برایم بگو. آن روز اشک‌هایت را که دیدم صدای عجیب صدای پیرزنی ژولیده می آمد. او هنوز گرد بام من می گردد و هنوز عشق همچنان ادامه دارد. من هنوز برای زندگی کردن چاره‌ای ندارم و برای آنان که قانون را زیر پا می گذارند آرزوی حیات دوباره می کنم. خدایا، 40 ساله شدم با جسمی جوان، دیگر آرزویی ندارم. من هنوز انسانی یافت نکردم. حتی از کرخه هم که نگاه میکنی تا کازرون صدای جوف جوف میآید. من دیگر به ایوان نمیروم. نه، نگاه کردم به پرده های بیجان تا کی؟ من هنوز احساس ضعف بد تنهایی میکنم و با اندوه به راه بی برگشت قدم میگذارم و به امید روزی که کبوتر از باز نهراست به طبیعت نگاه میکنم. شین شین.